سلام دوستان، من شایان هستم و اینجا کانال NDE ایران. امروز در خدمت خانم دکتر احمدیان هستیم. ایشون اهل کشور افغانستان هستند و بزرگ شده ایران و در حال حاضر در ایالات متحده آمریکا سکونت دارن. خانم احمدیان دو تا تجربه نزدیک به مرگ تقریبا میشه گفت عمیق رو داشتن که تا مدت‌های مدید این رو به خاطر نداشتن و بعد از اینکه ظاهراً برنامه زندگی پس از زندگی رو در سال 2021 نگاه میکنن، یادشون میاد که برای خودشون هم دقیقاً این اتفاق افتاده و تصمیم گرفتن که برای ما به اشتراک بذارن آنچه که براشون رخ داده. خانم دکتر، ما در خدمت شما هستیم. تشکر میکنم آقا شایان، دست شما درد نکنه از اینکه من دعوت کردین. سلام میکنم به کسایی که برنامه شما رو میبینن و میشنون. من راستش دو تا تجربه داشتم. یکیش وقتی بود که خیلی کوچیک بودم، تقریبا 14 ساله بودم. اصلا من متولد و بزرگ شده ایران هستم، ولی بعد از اینکه کشورمون کمی وضعیتش بهتر شد ما برگشتیم افغانستان. اون موقع من تقریبا 14 سالم بود، سال 83 بود. بعد من چون اصلا دندون تا حالا نکشیده بودم، از دندون کشیدن و آمپولش و اینا خیلی میترسیدم. بعد پدرم منو بردش دندون پزشکی. بعد دندون پزشکی طبقه دوم یه مارکتی بود که پایینش یه عالمه ماشین و موتور اینا رفت آمد داشتن. بعد این آقای دکتر آمپولو که زد داخل لثه من خیلی ترسیدم. فکر میکنم شاید به خاطر ترس شدیدم بود که یه دفعه اصلا کلا اون فضا رو از دست دادم. و بعد یک تونلی رو دیدم که خیلی پرنور بود، اصلا دیواره هاشو من نمیتونستم ببینم از بس که نورش زیاد بود و سفید بود. بعد من چیزی که جالب بود برای من، اول فکر کردم که دارم مثلا داخل آمبولانس، یه اتفاقی برای من افتاده، داخل آمبولانس دارن منو خیلی سریع میبرن، چون سرعتی که منو میبردن خیلی زیاد بود. من سرم روی بالش بود و همینطوری درازکش روی تخت بودم. فقط فرقش با چیزی که روی تخت بودم این بود که پاهم به طرف بالا بود، سرم به طرف پایین بود، همینطوری مایل میرفتم به طرف بالا. بعد دیگه هیچ جا رو دور و بر رو نمیدیدم، فقط صداهای مثلا ماشینا و موتورا و اینا رو همه رو میشنیدم، ولی صدای دکتر اینا رو نمیشنیدم. بعد حالا نمیدونم اون موقع اونا چی میگفتن و اینا، ولی صدای ماشین اینا رو همه رو میشنیدم. بعد واقعا میگم فکر کردم که داخل آمبولانس دارن منو میبرن، اما گفتم چرا اینقدر سریع میبرن منو، چون سرعتش به حدی بود که همه بدنم میلرزید، یعنی خیلی خیلی با سرعت زیادی میلرزید. سرعتی که منو میبردن بالا خیلی زیاد بود. بعدش یه دفعه متوجه شدم که دکتر داره میزنه تو صورتم، محکم زدش تو صورتم و من متوجه شدم که نه، داخل همون مطب هستیم. بعد پدرم گفتش که تو چشمات رفت عقب و دیگه هیچی اصلا بیدار نشدی، هر چی زدیم بهت. بعد من اصلا نفهمیدم که این چی بود، یا من فکر کردم شاید مثلا از ترس من بیهوش شدم. ولی بعدها که خودم هم پزشکی و اینا رو خوندم متوجه شدم که وقتی شخصی بیهوش میشه اصلا نه هیچی رو میشنوه نه چیزی میبینه و هیچی هم یادش نمیمونه، به نام امنیزیا که بهش میگن، یا فراموشی، و هیچ دردی اینا رو احساس نمیکنم. من که دردی نداشتم ولی خیلی سبک بودم و هی داشتم پرواز میکردم برای خودم، یعنی منو داشتن انگار میبردن. بعد وقتی که اتفاق افتاد، خب بعدش من اصلا هیچی پیگیری نکردم که این چی بود یا چی نبود، فکر کردم بیهوش شدم. این گذشت و بعد از اینکه من وارد دانشگاه شدم سال 86 که فکر کنم تقریبا 3 سال بعدش میشه، همون تقریبا 3 سال بعدش من سالهای اول دانشگاه بودم. اونجا ترمای اول دانشگاه منظورم هست. اونجا ما توی خونه خودمون یک بخاری داشتیم. این بخاری ترکی، اگه شنیده باشین، حالا اونایی که از افغانستان هستن میدونن بخاری ترکی بود تو افغانستان که داخلش زغال روشن میکردن به عنوان سوخت زمستون.
بعد این بخاری باید همین زغالش که میسوزه باید اینو وردارن ببرن بیرون، دیگه نباید داخل خونه بمونه وقتی که همون گرما و ایناش تموم میشه. بعد من یک خواهر دارم که ایشون از ایران اومده بودن خونه ما، آشنایی نداشتن با این استفاده از بخاری. بعد اینا همین سطلی که زغالش سوخته بود و گذاشته بودن داخل خونه، گفتن این که هنوز گرمه دیگه، باشه خونه رو گرم کنیم با این. و اونجا توی اون اتاق بزرگ من بودم و پدرم بود و همین خواهرم بود و مادرم و ما یک کرسی هم داشتیم، کرسی برقی. بعد اینا کرسی خب خیلی بزرگه، شاید شما قدیما استفاده کرده باشین دیده باشین، پتوی خیلی بزرگی روش هست و همه زیرش میخوابن. بعد ما هر دو تاشو داشتیم. زیر این پدرم و مادرم و خواهرم سرشون زیر پتو بوده، این گازی که از زغال خارج شده بود و تنفس نکرده بودن خیلی زیاد. اما همون گاز کربن مونوکساید یا مونوکسید کربن که به گویش شما یعنی داخل ایران استفاده میشه خیلی، کربن مونوکساید فکر کنم دیگه منو اصلا بیشتر گرفته بود و ما بهش میگیم زغال گرفتگی. بعد منو زغال گرفته بود. اصلا من متوجه نشدم که هیچ بوی اینا هم نفهمیدم، فقط متوجه شدم که نمیتونم نفس بکشم. منم زیر پتو بودم اما سرم بیرون بود. اون دیگه از آخر شب که خواهرم اینو گذاشته بوده تا نزدیکای صبح دیگه بوش راحت همه جا رو گرفته بوده. منم احساس کردم که سینم سفت شده، نمیتونم نفس بکشم و با خودم گفتم چقدر نفس نداشتن سخته. بعد یه لحظه فقط شاید حدود 1 ثانیه من همین احساس رو کردم، بعدش راحت شدم و احساس خوبی داشتم. اصلا نفهمیدم که چه اتفاقی افتاده. بعد یه دفعه دیدم من روی حالت 2 متری همین جسدم هستم، 2 متری چی بگم یعنی سطح زمین وایسادم و نه اینکه وایساده باشم، اصلا خودم رو نمیدیدم، فقط میدونستم که خیلی خوشحالم و احساس خیلی سرخوشی داشتم، مثل اینکه یه آدمی مثلا یکی رو خیلی سال بعد از خیلی سال میبینه چقدر خوشحال میشه. من همونطوری بودم و یه چیز جالب بر من این بود که من اون موقع شاید مثلا حدود فکر کنید که 18 سالم بوده، من احساس میکردم یه بچه نوجوان هستم، مثلا شاید 14 مثلا 14 یا 13 فکر کنید که خیلی پرشر و شور هستن، مثلا هی دوست دارن ورج و ورجه کنن این ور اون ور. منم رو هوا همینطوری ورج و ورجه میکردم در همون ارتفاع 2 متری اینا، 2 متری 3 متری. بعد با خودم گفتم که خب اینا رو زغال گرفته، باید پنجره رو باز کنیم. بعد من رفتم پنجره اتاقمو به حساب خودم باز کردم، اما نمیدونم که دستم بهش خورد یا نه، ایناشو یادم نیست، چون که همون لحظه یه چیزی دیدم که روی هوا به صورت کج یا مایل یه نواری رد شد، مثل حالت فیلم، مثل که این فیلم ها رو اگه فیلم های چیز که هست قدیمی ها مثلا این نوارای فیلم رو که نشون میدن، ولی این چیز بود، بزرگ بود، فکر کنم مثلا شاید از همینطوری کوچیک شروع میشد، بعد حدود مثلا 1 متر و اینا بود، یعنی قدش همینطوری رد میشد فقط از رو هوا کج. عجله چشم رد شد و زودم رد شد. بعد من خودم رو دیدم توی اون فیلم ها که روز اولی که رفته بودم مدرسه و بعد یه ما مبصر بهش میگفتیم، مبصر کلاس داشتیم، این میخواست منو بازی بده، نمیدونم من بازی کوشی کرده بودم یا چطور، گفتش که بیا بهت شیرینی میدم. بعد منم باهاش رفته بودم، بچه‌های دیگه از پشت سرم صدا می‌زدن میگفتن تو رو میبره سیاه‌چال. بعد من اونجا نرفتم، اینو نشون دادن. بعد یکم بزرگتر شدم و کارهایی که انجام داده بودم نشون دادن. بعد تا اینکه دیگراش یعنی جزئیاتش خیلی یادم نیست، ولی این خیلی خوب یادم مونده. تا اینکه ما اومدیم افغانستان و بعد به افغانستان که اومدیم، بعد من رفتم دانشگاه و اینا رو بیشتر نشون میدادن و خیلی جزئیاتش دیگه یادم نمونده. اینو نشون دادن. بعد من
با خودم میگم که وای خدایا چقدر خوب، چقدر آسون بود. انگار که خودم خبر داشته باشم، یعنی از یه چیزی که قبلا بوده خبر داشتم، آگاه بودم، میدونستم که میخوام برگردم خونه خودم و یه جایی که اصلا از اون اومدم. بعد به خودم گفتم که خدایا خیلی ممنون، دست درد نکنه. من فکر نمی کردم که اینقدر آسون باشه، ولی از اونچه که فکر می کردم آسون تر بود و به خیر و خوشی گذشت. بعد با خودم گفتم که الان باید، میگن که باید کلمه شهادت رو بگیم. بعد من کلمه شهادتم رو به فارسی گفتم مثلا من شهادت میدم خدای تو هستی، وجود داری و بعد پیامبر برای ما فرستادی و اینا. چون عربیش اون لحظه خاطرم نبود و خیلی وقت بود که اصلا به اون توجه نکرده بودم، یادم رفته بود. همون فارسیشو گفتم. بعد و هی خوشحالی میکردم که، یعنی خیلی چی میگن، شر و شوخ بودم، خوشحال بودم که الان برمیگردیم و میریم خونه خودمون اینا. بعد یه لحظه دیدم که صحنه عوض شد، یعنی همون جایی که من بودم تاریک شد، هم توی اتاق خودمون روی هوا یک دفعگی همه جا تاریک شد و من مثل این صحنه های تئاتر که نور رو میندازن روی فقط همون شخص بازیگر، یه نوری افتاده بود یه قسمت همین صحنه تاریک و من مادرم رو دیدم که مادرم موهاش همه سفید شده، وگرنه اون زمان مادرم خیلی کم موی سفید داشت. اما دیدم که مادرم همه موهاش سفید شده، روی زمینی نشسته، زمین خالی، هی موهاشو میکشه. میگه که گریه میکرد، البته یادم نیست چی میگفت، ولی فکر میکنم که داشت منو صدا میزد، ولی مطمئن نیستم. اما دیدم که موهاشو میکشید و گریه میکرد. بعد من همین رو دیدم، دلم یه جوری شد، یعنی انگار که دل آدم درد، قلب آدم درد میگیره، آدم از یه چیز ناراحت میشه چطوری وقتی که به یه عزیز آدم آسیب میرسه. منم از اینکه دیدم مادرم داره اونطوری میکنه خیلی دلم گرفت و انگار که قلبم یه حالتی درد بگیره اونطوری. بعد سریع مثل یک کشی که مثلا یک رابر بند که مثلا داشته باشیم، کش که میکشیمش بعد ولش میکنیم، اون چطوری تیزی برمیگرده سر جاش، منم یه همچین چیزی ولی از اونم سریعتر برگشتم توی بدنم. وقتی که برگشتم توی بدنم دیدم خواهرم اینا دارن رو صورتم آب میریزن و هی آب لیمو آوردن و تلاش میکنن که منو دوباره به هوش بیارن. اونا فکر کردن من بیهوش شدم. بعد من که اول نفهمیدم چی شد، ولی بدنم خیلی سنگین بود، انقدر سنگین بود که احساس میکردم که منو زدن، یعنی منو زیر یه چیزی له کردن، زیر یه ماشین خیلی مثلا مثل تراکتور و اینطور چیزا، خیال میکردم له شدم، الان دوباره دارم جمعم میکنم. بعد منو اینا به زور کشیدن بیرون که هوای تازه بگیرم. بعد چند ساعت بعدی که من خوب شدم، یکم مثلا بهتر شدم، خواهرم گفتش که آره اینو زغال گرفته بود اینا. من گفتم که من فهمیدم که زغال گرفته، من خودم رفتم پنجره رو باز کردم. بعد خواهرم گفت اینو نگاه کن، این فقط چند ثانیه بیشتر حالش بد نبود، تو چطوری بلند شدی رفتی پنجره رو بستی اینا؟ حالا من نمیدونم من پنجره رو بسته بودم یا نه فقط قصدشو کرده بودم. بعد من اصلا نفهمیدم که این اتفاق خروج از بدن بوده یا مرگ بوده. خلاصه اصلا یادم رفت کلا. از اون سال 86 کلا فراموش کردم و بعد از اون اتفاق من متاسفانه همیشه دلگیر بودم، همیشه از این دنیا خوشم نمی اومد، احساس میکردم که توی قفس هستم. حالا من که یادم نمیاد که چرا اینطوری هستم و دلیلی هم نداشتم که افسرده باشم، چون همه چیز بود، یعنی زندگیمون خدا رو شکر خیلی خوب بود. فقط من دنبال بهانه‌ای میگشتم که از بدنم خودم رو خارج کنم. نمیدونستم باید چی کار کنم، مثلا میگفتم باید خودمو بکشیم، باید چی کار کنیم که از بدن خارج بشیم، چون میدونستم که اینجا خونه من نیست اصلا. بعد
گرچه وقتی که خیلی کوچیک بودم هم همینطوری بودم، احساس میکردم اینجا خونه ما نیست. فقط وقتی که میخوابیدم احساس خوبی میکردم. وقتی سرمو میذاشتم رو بالش، همون صدای دینگ که میکنه اول آدم خوابش میبره، حالا شاید بعضی کوچیک بودن یادشون بیاد، اون صدا که میومد، بعد من خیلی خوشحال میشدم چون میفهمیدم اون صدا که میاد میریم خونه. وقتی که از خواب بیدار میشدم، خب زندگی عادی داشتم وقتی کوچیک بودم، اما کلا فکر میکردم من از یه جای دیگه اومدم، باید برم اونجا برگردم. این احساس داشتم. حالا بعد فراموش کردم این چیزا رو، مثلا درگیر کار و درس و اینا شدم، خانواده اینا. بعد حالا وقتی که این اتفاق برام افتاد، بعد از اونم همینطوری بودم، هی احساس خفگی داشتم اینجا. بعد یه دوستم هنرمند یه تابلو درست کرده بود با براده های نجاری، تصویری خانومی بود که این داخل قابش کرده بود. بعد من این وقتی میرفتم خونه اینا، این خانم رو که میدیدم میگفتم این منم، همش باید از اینجا بیام بیرون. نمیدونستم چطوری باید توضیح بدم و نمیتونستم هم به کسی بگم، چون اگه به کسی میگفتم خیال میکرد افسردگی دارم. حتی یه بارم یه تستی یه آقای بود تحقیق میکرد در مورد این چیزا، در مورد دپرشن و افسردگی اینا، به من گفت تو افسردگی داری؟ بعد من خندیدم گفتم نه، من افسردگی ندارم، چون من خودم پزشک هستم. ما میخونیم دیگه چیزا رو، اعراض و علائم افسردگی و اینا رو. خب اون موقع پزشکیم تموم نشده، اما این چیزا رو میدونستم، خونده بودیم. بعدش من همینطوری بودم تا اینکه بعد ازدواج کردم و سرگرم زندگی خودم شدم و اینا. بعدش برای کشورم که این اتفاق افتاد، این اتفاقایی که افتاد که ما مجبور شدیم بیایم اینجا، شوهرم چون قبلا اینجا بود، بالاخره من مقصدم اینجا بود دیگه، اونم مجبور شده بود به خاطر همون شرایط بعدی که افغانستان داشت بیاد اینجا. بعد ما که اومدیم اینجا خب اینترنتش نسبت به افغانستان خیلی بهتر بود. این برنامه رو من دیدم، برام خیلی جالب بود. دیدم که اینا بیشتر کسایی که من داخل اون برنامه دیدم همین تونله رو دیده بودن، همینطوری از بدنشون جدا شده بودن. بعد من یک دفعگی اینا یادم اومد که منم که همینطوری شده بودم، منم که مادرم رو دیده بودم که مثلا انگار تو آینده داره گریه میکنه، اگر من بمیرم مثلا اینطوری میشه. این چیزها رو به منم نشون دادن و بعد من یه دفعه اینا یادم اومد. البته به خواهرم نگفتم چون خواهرم حساسه، بعد میترسه، میگه که نه تو نباید بمیره چون خواهر بزرگترمه. به اون نگفتم، ولی به اون یکی دو تا خواهرای دیگه هم گفتم. بعد اونام گفتن آره این اتفاقا میفته، عادیه، یعنی یه چیزی هست که خیلی‌ها دارنش، اتفاق میفته براشون. پدرم همیشه میگفت که مرگ عجل معلق، میگفت یه همچین چیزایی، فکر میکنم شاید همچین چیزی باشه. بعد از اون وقتی که همه برنامه‌های آقای موزون رو نگاه کردم، توی یوتیوب کانال شما رو دیدم، بعد همه برنامه‌های شما رو هم تقریبا نگاه کردم، مگه اینکه چیزایی که خود یوتیوب نشون نداده باشه به من، یا مثلا سر نخورده باشم، ولی بیشتر برنامه‌هاتون نگاه کردم. و بعد دلیل اینکه گفتم برنامه رو با شما شیر کنم و با شما ارتباط گرفتم این بود که وقتی که من گاهی وقتا مثلا گناهی از من سر میزنه، حقی میسوزونم، یا مثلا در حق خودم مثلا گاهی وقتا تنبلی میکنم، خب اینم خودش گناهه دیگه، یکم نه، یعنی خیلی عذاب وجدان میگیرم. بعد میام سراغ همین برنامه شما یا مثلا برنامه زندگی پس زندگی، بیشتر سراغ برنامه شما چون اونو همش رو دیدم کامل. بعد وقتی که یکی از تجربه کننده ها صحبت میکنه، از هر کدومشون یه چیزی یا دو تا چیز، گاهی وقتا حتی 3 تا نکته مهم من دوباره بر من متذکر میشه، یادم میاد. بعد من تصمیم میگیرم و یعنی توبه میکنم، میگم که نه این کار نباید بکنیم. و خودم هم گفتم اگر من این برنامه رو اگر من مثلا این تجربه رو شیر کنم تو برنامه شما، شاید هم یکی دیگه هم به دردش بخوره. و یک خانومی رو دیدم که تو برنامه شما بود، اسمش یادم نیست، گفتن که لطفاً کسی که این برنامه رو میبینه، اگر مثلا گفتن اگر کسی این برنامه رو میبینه و کمکی بهش میشه تو زندگیش، ثوابش برسه مثلا به خانواده‌شون، به پدرشون فکر کنم گفته بود.
بعد به همین خاطر گفتم خب اینطوری هم ثواب داره دیگه، اگه یه نفر مثل خودم که از بقیه استفاده میکنم از این تجربه استفاده کنم. ولی خب اول خجالت میکشیدم، بعدش هم که با آقاشون صحبت کردم گفتم مشکلی نیست و بیایید صحبت کنید. اونایی که دوست دارن گوش میکنن، اونایی که دوست ندارن هم گوش نمیکنن یا بالاخره گوش میکنن و بی‌توجهی میکنن. به همین خاطر من گفتم که تجربه رو شیر کنم. بسیار عالی، ممنونم خانم دکتر. خانم دکتر در رابطه با اینکه چرا چهرهشون به اصطلاح ماته تو این ویدیو، به این خاطره که به هر حال در افغانستان دولت 2-3 سالی هستش که عوض شده و محدودیت هایی برای خانوم ها دارن و از این جهت ما برای اینکه محکم کاری کرده باشیم چهره خانم دکتر رو محو کردیم که در صورت سفر به افغانستان مشکلی براشون پیش نیاد، خدای نکرد حالا به خاطر یه برنامه برای ایشون مشکلی پیش بیاد و به اصطلاح از این داستان ها. حالا در رابطه با تجربه شما، در رابطه با تجربه اولتون، اولین سوالی که دارم این که تونل به چه شکلی بودش خانم دکتر؟ این که شما میفرمایید تونل، تو ذهن زمینی من یه تونل میادش که معمولا تاریک و سنگیه یا مثلا جسم و جرمه. شما وقتی میگید تونل منظورتون چیه؟ من اصلا چیزی حالت تونل نبود که بگم مثل تونل زمینی از سنگ و گل و اینا باشه، چون بقیه گفته بودن تونل، توی تجربهشون من میگم تونل. این فقط یه نوری بود که مثل یک استوانه نور بود که فقط همون دوربر منو گرفته بود، به اندازه که مثلا من که خوابیده بودم دیگه، پاهم طرف بالا بود، فکر کنین یه نفر این ور یه نفر این ورم جا میشد، اینطوری بود. بله. و کج بود این نور کج بود، مثل همین فیلمایی که از سفینه‌های فضایی کسی پایین میاد بعد یه نوری باز میشه، مثل اینا رو ایتی مثلا داخل خودش میبره، یه همچین چیزی. بله. ولی خب توی فیلم ها که نشون میدن نورش خیلی کمه، این خیلی زیاد بود. به سمت بالا بودش؟ بله سمت بالا بود و کج بود، از رو تخت من کج بود، مایل بود. بله مایل بود. بعد انقدرم زیاد بود که من مثلا دور و بر رو نمیدیدم، نورش انقدر زیاد بود من مثلا دور و بر خودم رو نمیدیدم، فقط همون نور رو میدیدم. درست. در صورت که دور و برم خب پدرم بود و اون آقای دکتر بود و مطب بود دیگه کلا، ولی من اصلا مطب رو نمیدیدم، فقط خودم میدیدم که پاهم به طرف اینطوری مایله و منو دارن همونطوری که خوابیدم همونطوری میبرن بالا. و چیزی که برام جالب بود این که انقدر سرعتش زیاد بود که همین بدنم میلرزید. درسته. از شدت سرعت زیاد میلرزید. زمانی که توی تجربه اول بازگشت به بدن داشتید چه حسی داشتید؟ حس خوشایند بود یا درد همراهش بود یا نه اصلا حس خاصی نداشتیدش؟ یادم نمیاد اصلا که چه حسی داشتم، فقط پدرم به من گفتش که تو چشات رفت عقب، کلا سفید شد چشات. بعد دیگه هیچی اصلا جواب ندادی به ما، بعد ما ترسیدیم هی زدیم تو صورتت. درست. بریم سراغ تجربه دوم. توی تجربه دوم شما فرمودید که یک نواری در آسمون منظورتون آسمون بیرون از اتاق بودش یا داخل اتاق؟ نه همون جایی که من بودم، داخل اتاق هم جایی که من بودم. انگار که مثلا من نشستم، من که ننشسته بودم، من خودم رو تقریبا سطح 2 متری بالاتر از همین کف زمین بودم. بعد این نوارم انگار که از همین 1 متری انگار شروع شد، بعد اینطوری کج میرفت بالا، مایل میرفت بالا. درسته. بعد خب این نوار که میفرمایید مثلا یه مثل پروژکتوری که روی پرده سینما میندازه، یه همچین حسی، یه همچین چیزی، یا نه خیلی متفاوت بود؟ تقریبا همچین چیزی بود، اما پروژکتور باید رو دیوار بندازیم که دیده بشه. این رو هوا بودش؟ اما این رو هوا بود، داره خودش، یعنی لازم نداشت پشتش چیزی باشه. خانم دکتر مثلا اگر دست فیزیکی داشتید خب و به سمت اون خاطره یا به سمت اون نمیدونم چی بهش میگن، تصاویر دراز میکردید، احساس میکنید دستتون میرفت داخل اون خاطره؟ یعنی اون خاطره زنده بودش یا نه مثل همین برنامه‌های تلویزیونی که ما نگاه میکنیم یک سری نور بود که به یک شکل خاصی فقط در اومده بود؟
نه اون چیز نبودش، اون مثل فیلم نبود، اون قشنگ واقعی بود. چون وقتی که من میگم من یادم هست که اون قسمتی که من کلاس اول تازه رفته بودم قشنگ من توش بودم، قشنگ متوجه یادمه شدم. که من رفتم، بعد مثلا مبصر کلاسمون گفتش که بیا من به شیرینی میدم، بعد من رفتم. یعنی اون لحظه انگار توش بودم. دوباره داشتید تجربهش میکردید، درسته؟ انگار فکر کنم یه همچی چیزی، اما بقیهش خیلی یادم نیست، فقط همین متوجه شدم. قسمتش رو خوب یادمه. متوجه شدم. حالا اینم فکر میکنم جوابش رو میدونم، ولی برای اینکه باز محکم کاری کنیم میپرسم. بله. شما تصاویری که دیدید یک سری خاطرات محدود بود یا نه از ابتدای زندگی تا اونجایی که زندگی کرده بودید رو به صورت پیوسته بهتون نشون دادن؟ به نظرتون کنیم یکی بودش؟ به نظر من تا همون جایی که زندگی کرده بودم بود، اما بعضی چیزای مهمش رو فقط نشون دادن که من خیلی یادم نیست. هایلایت فقط کرده یادمه که بودن. مثلا بله هایلایت کرده بودن انگار. فقط یادمه که میخواست مثلا یه چیزی رو میخواست من نشون بده که یعنی از اول تو شروع کردی الانم آخرشه. متوجه شدم. متوجه شدم. خب دلیل محو چهره هم که گفتم، در رابطه با اون صحنه که از مادر دیدید، فهمیدید که مادر داشته مویه میکرده و گریه میکرده، این احتمال زیاد این بوده که یکی از آینده های احتمالی رو داشته میدیده. یعنی اگر شما اون اتفاق واقعا براتون میافتاد و اون اجل معلق نبود و اجل قطعی بود، اون اتفاق برای مادر میافتاد. این حسی بود که به اون تصویر داشتید یا نه؟ بله من فکر کردم که اگه مثلا من بمیرم، حالا نمیدونم اونجا میدونستم مردم یا نه، ولی من گفتم که اگه من برم خونم یعنی مادرم اینطوری میکنه، بعد عدس میره. چون حتی من مادرم انقدر ما رو دوست داشت که حتی مثلا اگه خواستگار میومد خونمون مادرم گریه میکرد که یعنی این داره میره، چه عجب. برسه که ما مثلا من برم و اصلا دیگه نبینه منو. عجب. بعد میدونستم که خیلی دوست داره منو، دیدم که اصلا توقع نداشتم که اینو ببینم، یعنی اصلا به این فکر نکرده بودم اصلا، چون خیلی خوشحال بودم برای رفتن. اینو که دیدم خیلی چیز شدم، خیلی چی میگن تو ذوق آدم میخوره اینطوری، درست. چون چاره‌ای هم نداشتم دیگه. خب برسیم به یک نکته مهم و میشه گفت نکته ای که شاید خودم بهش رسیدم طی تحقیقات زیادی که داشتم، مصاحبه های متعددی که انجام دادم، به یک نکته رسیدم که کمتر مصاحبه کننده ای رو در این حوزه دیدم که بهش پرداخته باشه یا توی کتابی یادم نیست این مورد رو خونده باشم. لطفا به دقت به این موضوع گوش کنید، خیلی مهمه. خیلی مهمه. خانم دکتر یک جایی از تجربه خودشون فرمودن که من زمانی که به قول خودشون زغال گرفتگی، به قول ما ایرانی ها گاز گرفتگی یا همون کربن مونوکسید روی ایشون اثر گذاشته بود و از کالبد بیرون زده بودن، رفتن سمت پنجره و پنجره رو باز کردن. خب اینجا رو داشته باشید. بعد که ایشون دوباره به قالب تن بر میگردن، ما خواهرشون میگه که من رفتم پنجره رو باز کردم، این تو نبودی که پنجره رو باز کردی، تو کلا مثلا چند ثانیه از هوش رفته بودی. خب اینجا ما نیستیم، یک فلش بک میزنیم، میریم عقبتر. شاید 2-3 ماه گذشته بودش، من با یک عزیزی مصاحبه داشتم، یک تجربه‌گر عزیزی به اسم آقای بهروز حیدری. خیلی اون زمان نقد کردن که بابا ای بابا ایشون تجربه نزدیک به مرگ نداشته، صرفا از قالب جسم زده بوده بیرون و داشته بیرون اتاق رو نگاه میکرده، همین. خب برای من اینا مهمه. ببینید زمانی که توی ویدیو آقای حیدری اگه خاطرتون باشه، اگر ندیدید این که از این بالا من میذارم این ویدیو رو، ویدیو آقای حیدری رو حتما ببینید چون خیلی مهمه این موضوع. توی ویدیو آقای حیدری توی خاطره ایشون گفتن که من میخواستم به قالب تنم برگردم ولی نمیتونستم، برای همون زمانی که از قالب تنم جدا بودم یا به اصطلاح روح بودم،
از برادرم خواهش کردم که من رو بیدار کنه و برادر بهش القا شده بود، کسی صداش نکرده بود، بهش القا شده بود بله. برگرده تا ایشون رو بیدار کنه و اصلا هم نمیدونست چرا این کار رو انجام داده. اصلا خواب بود، بنده خدا از خواب بیدار شد، برادر خودش رو بیدار کرده بود و دوباره خوابیده بود. و این خیلی شباهت داره به این اتفاقی که برای شما افتاده. جنس جفتشون القا بوده احساس میکنم. شما به خواهر القا کردید زمانی که در قالب جسم نبودید که خواهر بره پنجره اتاق رو باز کنه. آقای بهروز حیدری هم به برادر شاید. القا کرده بودن در زمانی که در قالب جسم نبودن که ایشون رو بیدار کنه. پس من احساس میکنم یکی از ویژگی هایی که در تجارب نزدیک به مرگ تجربه گرها در همون لحظه پیدا میکنن القا کردن موضوعاته و این خیلی بحث بسیار مهمیه که من احساس میکنم تا حالا جایی گفته نشده. اگر جایی گفته شده من دوست دارم بشنوم، چون میدونم تجربه‌گرها بعد از این که به تن خود برمیگردن، یعنی روح به اصطلاح به قالب جسم خودشون برمیگرده، یک سری ویژگی ها پیدا میکنن. یه سری حالا آینده نگری دارن، یه سری ها به اصطلاح میتونن ذات واقعی افراد رو ببینن. من خودم با تجربه گری قبلا مصاحبه داشتم، تجربه گر شناخته شده ای هستن، تقریبا کل ایران ایشون رو میشناسن و ایشون یک سری توانایی ها دارن، به هر حال راحت میتونن چهره افراد رو نگاه کنن و ذات و حقیقی افراد رو بتونن شناسایی کنن. و از این بابت تجربه شما خیلی برای من تجربه عجیب، جالب، درخور توجه و نکات علمی هم داشتش برای خود من حداقل، و دوست داشتم این رو با عزیزانی که دارن ویدیو رو نگاه میکنن این رو به اشتراک بذارم. دوست دارم نظرشون رو هم در این مورد بدونم. به هر حال موضوعی که تازه به نظرم بهش پرداخته شده و ارزش این رو داره که بیشتر نظرات دوستان رو در رابطه با این موضوع بدونیم. خانم دکتر خیلی جالب. شما در رابطه با ممنونم، متشکرم. در رابطه با این که بعد از اینکه این اتفاق براتون افتاد فرمودید که من یک چند سالی احساس میکردم که دیگه نباید زنده باشم، احساس میکردم که من متعلق به اینجا نیستم و متعلق به جای دیگه هستم. بعد از این بود که این اتفاق افتاده بود براتون بله و شما بله بله. اصلا این رو به خاطر نداشتید. شما این مورد رو که نه. در دهه 80 شمسی براتون اتفاق افتاده بود در دهه به اصطلاح 1400 یا اواخر دهه 90 شمسی به خاطر آوردید، یعنی میشه بله گفتش که 15 تا 20 سال فاصله افتاده بودش. بله. چی شد که خوب شدید؟ چی شد که اون حس ازتون رفت بیرون؟ دقیقش رو خاطرم نیست که چه اتفاقی افتاد، ولی وقتی که اومدم اینجا که اومدم، بر همین برنامه زندگی پس زندگی که گفتم براتون دیدم. بعد وقتی که اینو دیدم تازه متوجه شدم که چقدر زندگی خوبه، یعنی چه شانس خوبیه که من دارم. الان از هر لحظهش سعی میکنم که استفاده کنم. مثلا یه لحظه اگر یه کمی بیشتر میخوابم، شاید مثلا نیم ساعت 1 ساعت بیشتر میخوابم، خیلی عذاب وجدان میگیرم و سعی میکنم که تایممو یه جور کاندنس کنم که بتونم از اون تایمی که مونده یعنی بیشتر استفاده کنم. چون میدونم که یکی از گناهایی که میتونم برای خودم جمع کنم همینه که گناه، حالا نمیدونم بهش میشه گناه گفت یا نه، ولی یکی از ضررهایی که میتونم بکنم اینه که من نباشم اینجا، یعنی باشم ولی تایممو یه جایی استفاده کنم که برام مثلا فایده ای نداشته باشه. بسیار بعد این حالت گم شد دیگه. وقتی که همین برنامه رو دیدم و هی بیشتر فکر کردم و اینا، دیدم که خیلی بده، خیلی ضرر میکنم اینطوری. و بعد الان از همه چیز خوشم میاد، از همه چیز لذت میبرم. خودم از زندگی خودم هم لذت میبرم. وقتی خودم رو جلو آینه میبینم احساس میکنم که تنها نیستم، چون من خصوصا وقتی به چشم و اینا میبینم، چشممو میبینم داخل آینه،
چیز میکنم، احساس میکنم که این چیزی که خدا، یک یادگاری از خدا هستش. الان که دور افتادم، این یک یادگاری از خدا هست و وقتی من این بدنمو دارم دیگه نباید خیلی چیز کنم، درست. همون دیگه میسش کنم. احسن به شما. بعد خواهش میکنم. بعد یه چیزی دیگه میخواستم بگم در مورد اینکه شما گفتید بعد از اینکه آدم این تجربه رو داره یه اتفاقایی براش میفته. برای من خب اتفاق خاصی نیفتاد، اما چند تا چیز هست که وقتی که من میخوابم خیلی راحت متوجه میشم. وقتی که روحم، حالا نمیدونم روح یا بدن اتریک هر چی که هست، از بدنم جدا میشه، اینطوری خودش رو اینور میکنه اینور اونور میزنه، انگار مثلا من توی یه بشکه‌ای باشم، بعد این بشکه بزرگ باشه، اینو هی تکونش بدن و من بیفتم اینور بیفتم اونور. اینطوری وقتی خوابم میبره، میخواد تازه خوابم ببره، اینطوری میام بیرون. یعنی هی میکوبم خودم بود. آره هی میزنم خودم اینور میزنم اونور، مثلا یک حالت پروازی هم دارم، انگار فلوت هستم، شناور هستم انگار توی بدنم. بعد میخوام بیرون بشم، یه دفعه بیرون میشم راحت میشم. بعد هر جا خواستم میتونم برم. بعد توی خوابم متوجه میشم که وقتی که مثلا گاهی وقتا تو خواب گیر میکنن، خصوصا که اونجا ما گفتم که دولتمون که عوض شد، خب ما خیلی تروما دیدیم، خیلی آسیب روحی دیدیم، اکثر مردم ما. بعد اینجا خب همیشه تو خواب که مثلا گیر میکنم، وقتی که تو خواب میبینم که اونا منو گرفتن یا مثلا دنبال خانوما هستن یا دنبال کسایی که فعال بودن و خصوصا پزشکا اینا، مثلا منم داخل اونا هستم، هی فرار میکنم یا گاهی وقتا اینوستیگیت میکنم، مثلا سوال جواب میکنم، داخل زندانشون هستم اینا. بعد مثلا متوجه میشم، میگم که مثال میدم، حالا دقیق این نیست ولی خب مشابه همین هست، میگم که این خوابه الان باید بیرون شم. بعد اینقدر تلاش میکنم تا خودمو بیرون میکنم از خواب، بعد بیدار میشم، خودمو بیدار میکنم به زور. درست. از این بابت من واقعا متاسفم و واقعا نمیدونم چی باید بگم، حرفی برای گفتن در این بابت ندارم، فقط میتونم متاسف باشم در همین حد. خانم دکتر شما سخن پایانی دارید؟ بفرمایید، ما در خدمتتون هستیم. ببخشید، در ادامه هم که این حالت رو داشتم، من میخواستم بگم که یک حالت دیگه هم داشتم که هنوزم دارم ولی خیلی بهش توجه نمی‌کنم، که مثلا بعضی موجوداتی که همراه ما زندگی میکنن، اینا رو من متوجه میشم که الان مثلا اینجا هستن یا نیستن. بعضیشون رو با چشم میبینم که چند سال پیش که خیلی واضح میدیدم و ارتباطم میگرفتن با من، ولی بعضیشون رو که فقط حس میکنم، احساس میکنم که مثلا فلانی اینجا هست یا مثلا چی میخواد، یه همچین چیزایی. بعد سعی میکنم توجه نکنم و چون من نمیدونم که اونا چطور هستن، گرچه متوجه میشم بعضیشون وایب خوب دارن، بعضیشون وایب خوب ندارن، اما بیشتر من کسایی رو میبینم که وایب خوب دارن یا وایب خنثی دارن، مثلا انرژی خنثی مثلا دارن اونطوری. بعد و چیز میکنم، چون من خیلی توی خونه قرآن پخش میکنم، همش وقتی که خونه امن باشه خیلی راحت متوجه میشم که خونه امنه، یا یه خونه میریم ناامن باشه خیلی خوب متوجه میشم که خونه ناامنه، باید مثلا یا قرآن پخش کنیم یا هم که از اونجا بریم بیرون. درسته. یکی از موضوعاتی هستش که گاهی بعضی از تجربه‌گرها دچارش میشن، مبتلا میشن و درصد کمی، البته خیلی هاشون هم نمیشن. من تو مصاحبه‌ای که داشتم شاید مثلا انگشت شمار مثل شما بودن که بعد از تجربه نزدیک به مرگ، یعنی دقیقاً اون فاکتورهای تجربه نزدیک به مرگ رو داشتن و بعد از اینکه به جسم برمیگردن دقیقاً این اتفاقی که برای شما افتاده رو بر اونها هم پیش میاد. برای خیلی هاشون هم نه، این اتفاق نمیفته، یعنی موجودات غیر ارگانیک رو نمیبینن. خیلی هم خب منظور از دیدن، منظورم حس کردن، شما حس میکنید دیگه، درسته؟ نمیبینید که حس میکنید. چند بار فقط دیدم به صورت ابر و دود، مثلا حالت دود دخان دیده بودم، اما نمیدونم حالا من فکر میکنم عبارتی که قرآن براشون استفاده کرده خیلی عبارت درستیه. دخان از دخانیات
مثل دود، یک دودی که غبار. آفرین. و خیلی بله، کار ولی خوبی اصلا میکنید. چیزی نبود که مثلا من بترسم یا بخواد منو بترسونه، اینطوری نبود. حتی با بعضی از استادام هم که صحبت کردم، استادایی که خیلی میفهمیدن، فکر میکردم میفهمن در این مورد، چون اونا هندی بودن، اونا گفتن که نه چیز خاصی نیست، شما فقط باید برای اونا دعا کنین. اونا هم که چیزی که میخواستن همین بود که من باید براشون دعا کنم. من گفتم من که کسی نیستم، مثلا من در حدی نیستم که بخوام برای دیگران دعا کنم، شاید دعای من نگیره و اینا. ولی اونا همش همینطوری پرسیستنت بودن، میگفتن که نه برای ما دعا کنین. عجب. بعد این فهمیدم که اتفاقات دعای هر کسی بیشترم در هر توی حدی هند میگیره. افتاد براتون، درسته؟ آره توی هند یک سریش اتفاق افتاد، ولی توی افغانستان هم اتفاق افتاد. توی هند خیلی میدونم که تو این هند خیلی اتفاقات زیاد بود. زیاده، دقیقاً بله. به خاطر تو هند زیاد بود، شاید به خاطر اونجا جنگل بود و نمیدونم برای حالا چی به اینطوری بود، خاطر ولی خب اعتقاداتشون هم هستش، یعنی یه سری اعتقادات نمیدونم. دارن که یک سری، حالا من زیاد نمیخوام بهش بپردازم، من شاید خودم درست هم خیلی نباشه. آره، علاقه‌مند نبود. حالا مثلا بنده خدا خود یه سری استادم چیزا رو هم همین بود. میپرستن که حالا اون چیزا که میپرستن خیلی نزدیک به این موجودات هستن. این فکر کنم بهترین تعبیرش باشه، بدونی که بهش بپردازیم و از بغلش هم رد بشیم، به نظرم خیلی بهتر. نمیدونم، ولی چیز وحشتناکی نبود که منو بخواد من بخوام مثلا زندگیم خراب بشه یا چیز. بهترین کار میکنید. به غیر از اون یک چیزی که به شما گفته بودم قبلا. ولی وقتی که قرآن پخش میکنم و نماز میخونم و اینا، اصلا چیز بدی احساس نمیکنم. من فکر میکنم که خود همین قرآن خوندن و نماز خوندن باعث میشه که آدم اصلا چیز بد رو نبینه یا اصلا طرفش نیاد. احسن، درسته، کاملا درست. مرسی، متشکرم خانم دکتر. قبل از اینکه تمام کنی برنامه رو، خواهش میکنم حتما برنامه رو لایک کنید. یادتون نره لایک کنید، همین الان لایکش کنید. و تا انتشار یک برنامه دیگه، خدا نگهدار.